भी तो मैं नहीं, ये मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियाँ, फिर भी क्यों है दूरियाँ, ये मुझे तो पता। ये इश्क क्यों बेहाल है, उलझा हुआ एक जाल है, हाँ ये जिंदगी। آقا تو دیگه میتونی بری دلنواز. میتونم مراقب خودم باشم. کجا برم خانم کوچیک؟ هر جا دلت میخواد برو دلنواز. زنجیر پاهات باز شدن. تو دیگه اسیر کسی نیستی. ای بابا خانم کوچیک، اون استراحت از این آزادی بهتر بود. حداقل آقا منتظرم بود. الان نمیدونین من از شمام تنها تر شدم. آقا تصمیم گرفته ازم دور بشه، بدون اینکه از من بپرسه یا نظر منو بدونه. چطور میتونه بدون هیچ مشورتی همچین تصمیم بزرگی رو بگیره خانم کوچیک؟ من از هیچ کدوم از حرفات سر در نمیارم دلنواز. چی میخوایی بگی؟ مطمئنم یکی بین من و آقای دیوار کشیده. همچین قدرتی یهو از کجا اومده که این دیوار رو بین من و آقا کشیده؟ آره، یه قدرتی هست. یه دیوار بین تو و فؤاد؟ همه دیوارا ریختن دلنواز. نه خانم کوچیک، نه. یکی هست که اون نخو به دست آقا بسته،
که به خاطرش الان نمیتونم نزدیک آقا بشم. نمیتونم لمسش کنم. همه جادوام، همه حقه ها و اطفارام بیفایده شدن. پس یعنی شیده تونست از حضرت بیبی نتیجه بگیره؟ خانم کوچیک، من میتونم بفهمم اون قدرت چیه؟ خانم کوچیکت انقدر هم قوی نیست دلنواز. اگه حضرت بیبیت زنده بود شاید میتونست کمکت کنه. شما که کمک میکنین، مگه نه حضرت بیبی؟ بگید دیگه. من حضرت بیبی نیستم دلنواز. من به سختی خودم آروم کرده بودم فهد. واسه چی باز اومدی؟ احساس میکردم تو حنابندون یکی دیگه هستم. نمیدونم چرا. همه واسم غریبه بودن. تو با دل من چی کار کردی؟ نباید برمیگشتی ولی یه چیزی کاملا واضحه کاره. فهد از دست اون جن چاره ای نداشت، وگرنه هیچ وقت عوض نمیشد. خدا رو شکر کارن. همه چی خیلی خوب پیش رفت. همش میترسیدم غذا کم نیاد، ولی خدا آبرومون حفظ کرد، مگه نه؟ آره مامان، خدا رو شکر. چی شده؟ دخترم چرا اینقدر ناراحتی؟ مامان نه اصلا. آره داشتم ملنگوامو در میوردم، یکیش اینجا کشیده شد. ببینم. الان دیگه خوب شده مامان، چیزی نیست. خونم نیومد. همین الان میرم برای دختر گلم اسفندود کنم. همه میگفتم ماشاءالله نکنه کارین یه وقت چشم بخوره. حالا بگو صبح ساعت چند میخوای بری آرشگاه؟ مامان حرف صبح میزنیم. منم میام بالا. چی شده آقا؟ منو دیدی تعجب کردی؟ چی فکر کردی؟ دلنواز برای همیشه اسیر شده، برای همین داشتی از این خونه میرفتی؟ کجا داشتی میرفتی آقا؟ خونه خودمو دارم برمیگردم خونه خودم. اینجا هم خونه خودته؟ نه، این خونه توه. من هیچ تعلق و هیچ ربطی به این خونه ندارم دلنواز. این خونه برای من و توه. یادت نره که با هم ازدواج کردیم، عقد کردیم. تو هم نمیتونی اینطوری خونت و زنتو ول کنی و بری. من همچین رابطه ای رو قبول ندارم دلنواز. نه این ازدواج و نه این عقد و بعدم اون روز من تو حال خودم نبودم. آقا معلومه تو چت شده. تو که دوست هم داشتی، ما با هم ازدواج کردیم. هرچی بین ما بوده همش به خواست و رضایت خودت بوده. دلنواز دارم میگم اون موقع توی حال خودم نبودم. الانم تو حال خودت نیستی آقا. از همه چی خبر دارم. بستن اون یه تیکه نه حواستو پرت کرده. تو منو جادو کرده بودی. جادو. برای اینکه خوب میدونستی نمیتونم به جز کارن هیچ کس دیگه ای رو دوست داشته باشم دلنواز. به حضرت سلیمان قسمت میدم آقا. وقتی منو تو عقد کردیم من جادوت نکرده بودم.
چون میخواستم خودت عاشقم بشی، به میل خودت با هم ازدواج کنی. این رابطه رو حفظ کن آقا. من هیچ وقت و هیچ جا مجبورت نکردم آقا. باشه من قبول دارم. من اینو قبول دارم که تو کاملا راست میگی. دیگه چی بگم؟ ولی دلنواز الان دارم برات توضیح میدم. لطفاً حرفمو بفهم. بفهم. تو و من کاملا دنیاهامون مختلفه. هیچ وقت نمیتونیم یکی بشیم. هیچ وقت نمیتونیم یه زندگی مثل آدمای نرمال داشته باشیم. مردم فکر میکنن دیوونه شدن. تو رو چجوری نشون بدم؟ چجوری معرفیت کنم بهشون؟ چطوری معرفیت کنم که تو زنمی؟ این غیر ممکنه دلنواز. اگه تو راه حلی به ذهنت میرسه به هم بگو. باشه؟ منو ول میکنی میری؟ چاره دیگه ای ندارم. راه دیگه ای نیست دلنواز. بذار من برم. لطفاً بذار برم. خسته شدم. تو رو خدا آقا، این کارو نکن. همه چی رو خراب نکن. برو. بهت التماس میکنم. هر چی بخوای همون میشه. هر چی بگی همون کارو میکنم. بهت قول میدم هیچ وقت جلوی کسی ظاهر نمیشم. هیچ وقت به کسی در مورد رابطمون نمیگم. آقا منو تنها نذار. برو. منو تنها نذار. برو. من بهت قول میدم دلنواز بدون هیچ خواسته ای همیشه غلامت میمونه. منو تنها نذار. برو آقا. نرو. من هیچ غلامی نمیخوام غلامیمو بکنی. غلامی تو نمیخوام. چطور بهت بفهمونم این ممکن نیست؟ تو آخه منو ببین چقدر کارانو دوست داشتم. چقدر چیزی گیرم اومد. هیچ. الانم داره به جای من با یکی دیگه ازدواج میکنه. نتونستم کاری کنم. آره این درسته که خیلی تلاش کردم. خیلی تلاش کردم. با بقیه حرف زدم. خودمو کنترل کردم. ولی هیچی نشد دلنواز. میدونی چرا؟ چون اون تو قسمتم نبود. همون جوری هم که اون قسمت من نبود منم قسمت تو نیستم. نمیتونم مال تو بشم دلنواز. لطفاً حرفمو بفهم. لطفاً. ولی من زنتم آقا. ما با هم ازدواج کردیم. دلنواز چطوری بهت بفهمونم آخه؟ چطور بهت بفهمونم؟ دیگه چی کار کنم؟ میتونم خودمو تموم کنم. این کارو میتونم. وقتی که تو این خونه اومدم دلم شکسته بود. خیلی ضعیف بودم. هم روحی هم روانی. تو هم از ضعفم سوء استفاده کردی. از اون ضعفم سوء استفاده کردی. برای خودم و خودت بهتره که فراموشم بکنی دلنواز. هیچ وقت نمیتونم عاشقت باشم. هیچ وقتم از ته قلبم نخواستمت. تو هم این موضوع رو خیلی خوب میدونستی. هیچ وقت نمیتونستم عاشقت باشم. هیچ وقت. الانم اگر میشه لطفاً منو ببخش. نمیدونم چی کار کردم، چی کار میکنم، چی سر زندگیم اومده.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کارن چی شده؟ هیچی. کارن احساس میکنم خیلی ناراحتی. نه حالم خوبه. کارن این آخرین فرصتته. فرصت واسه چی؟ کنسل کردن ازدواجم. چی؟ کارن میدونی چیه؟ وقتی من و خانوادم اولین بار اومدیم خونتون که ببینمت، یکی از زنای همسایتون رو دیدم. اون در مورد تو یه عالمه حرفای نامربوط بهمون زد، ولی من و خانوادم به هیچ کدوم از حرفاش اهمیت ندادیم. خبر دارم. اون خانم رو دوباره امروز دیدم. همه چی رو در موردت به من گفت که تو پسرشو خیلی دوست داری. به خاطر همین با اطمینان دلیل ناراحتی و بی‌محلیت رو فهمیدم. الانم به خاطر این داری ازدواج میکنی که مامانت ازت خواسته بود، مگه نه؟ کارن لطفاً یه کاری نکن که زندگی من، خودت و فؤاد به اشتباه و ناخواسته نابود بشه. آخه دیگه چی کار میتونم بکنم؟ تو کاری نکن، ولی من خیلی کارا میتونم بکنم. منظور چی؟ همه چیز عالی شده خاله جون. قربونت برم، فدات بشم. خودتم خیلی زحمت کشیدی. خیلی ممنونم، زحمت کشیدی. این جلفازی ها رو تمومش کنید. بس کنید دیگه. مامان، من نمیتونم ازدواج کنم. چی شده؟ چرا پسرم؟ چون یکی دیگر رو دوست دارم. اون قبلا تو زندگیم نبوده، ولی الان برگشته تو زندگیم. برای همین نمیتونم ازدواج کنم. اگه ممکنه منو ببخشید. ناصر چی داری میگی؟ ناصر پسرم، ببین چی میگم. ناصر داری کجا میری؟ ناصر ببین چی میگم. پسرم صبر کن. اینجا چه خبره؟ اینطوری بی خبر کجا رفت؟ لطفا نگهش داری. من خودمم نمیفهمم. بابای ناصر رفت جلوشو بگیره. خواهر، الان بحث آبروی ماست، لطفا جلوشو بگیریم. متوجهم. آبروی شما آبروی ما هم هست. ببینید پدر ناصر رفت دنبالش بیارتش.
بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. آقا جان، این در رو دلنواز بسته، تو نمیتونی بازش کنی. چی میخوای دلنواز؟ هنوز اینو نفهمیدی؟ دلنواز تو رو میخواد. ما در این مورد حرف زدیم، تو رو خود دنبال من نیفت دلنواز. وای آقا، باورم نمیشه که انقدر عوض شدی. قبلا که دوست هم داشتی، حاضر بودی به خاطرم با دنیا بجنگی، ولی الان چی شده؟ یادت میاد وقتی اینو دستم میکردی به هم قول دادی که عشق من و تو عشقیه که انتها نداره. گفتی بدون من هیچی نیستی. الان چی شده؟ همشو یادت رفته؟ آخه دیوونه شده بودم. تو منو جادو کرده بودی، وگرنه با وجود کارن هیچ دختری رو حتی نمیتونستم راجبش فکر کنم. کارن اون دختره بیریخت آخه چی داره؟ قول بده بهش آسیبی نمیزنی دلنواز. چی کار میکنی؟ جونمو میخوای بگیری؟ ای آقا جان، بی محلیت به منو کشته. میبینی حالا حضرت بیبی چقدر به هم ظلم کرد، با وجود اینکه انقدر بهش وفادار بودم. به پام زنجیر بست. الانم تو ازم متنفر شدی. شما چه مزدی برای محبت و وفاداریم به هم دادین؟ همه آدم ها اینطوری فراموشکار و خودخواهن آقا. تو هیچ لطفی به هم نکردی، هیچ لطفی نکردی. با جادوی سیاهت زندگی رو برام جهنم کردی دلنواز. عاشقت شده بودم، یه عشق واقعی. به خاطر نگه داشتن این عشقم تمام اصول دنیای تو و خودم رو زیر پا گذاشتم. چون که عشق فقط یه اصل داره که هیچ اصلی براش نیست. دنیای شما باشه یا دنیای ما، دنیای هر کی که باشه، عشق همه جا یه جوره. من عشق تو نیستم، نمیتونم من باشم. تو آتشی و من خاک. الان داشتی به اون دختری که از خاک ساخته شده میگفتی بیریخت. پس ببین، منم از خاک ساخته شدم. از کدوم عشق داری حرف میزنی دلنواز؟ برای من تو این دنیا کارن خوشگل ترین دختره. ولی من زنتم، با هم دیگه عقد کردیم. عقد؟ اونم فردا برای یکی دیگه میشه، ولی هیچ تغییری تو عشق اون من نمیکنه. چطوری حالت کنم دلنواز؟ عشق من و تو فقط
فقط به این نخ وابسته است. داری از چه عشقی حرف میزنی دلنواز؟ عشق کارن نمیتونه از من خالص‌تر و قوی‌تر باشه آقا جان. این حرفم دلنواز از امروز بهت ثابت میکنه و میبینی. آها، پس تو عشق تو اینقدر جرأت هست؟ پس این نخو از دستم باز کن ببینم دلنواز. بازش کن. چی شد؟ بدو دلنواز، بازش کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. همه چی خراب شد کارن. همه چی تموم شد. مامان چیزی نشده. چیزی که تو قسمتت نباشه رو به دست نمیاری دیگه. ندیدی چجوری آبرومون رفت دخترم؟ واسه چی اینقدر ناراحتین؟ ما چه تقصیری داریم آخه؟ خانواده پسره زدن زیرش. آره اون نکبت زد زیرش دیگه. پسر بی همه چیز. ببین کارن، جلوی همه مردم محل، جلوی دوستا، همه معلمای مدرسه اومده بودن. ای خدا، دیدی جلوی همه رو سیاه شدم. اصلا نیازی نیست شما شرمنده باشید، چون ما هیچ کاری نکردیم. خانواده پسر ازدواجو کنسل کردن. آره دیدی چه پسر احمقیه؟ نباید میومد میگفت که عاشق یه دختر دیگه است. که دختر منم عاشق یکی دیگه بود، ولی به خاطر تصمیم من هیچی نگفت. ولی اون پسر بی‌حیا نشون داد چقدر بی‌حیاست. مامان فحش دادن چه فایده ای داره آخه؟ پس چیکار کنم؟ پاشم برم از اون عوضی تشکر کنم؟ آدمی که جلوی همه آدم اونطوری آبرومون رو برد؟ بگو کی باهات ازدواج میکنه ها؟ از کجا منو خواستگار بیاری؟ نمیدونی با این کارش دیگه مردم چه حرفایی در بیارن؟ باشه بسه دیگه. اینقدر هرس نخورید، بگیرید بشینید، یکم بشینید. غصه نخور مامان، درست میشه. شما بریم بالا یکم استراحت کنید، برید بخوابید. چطوری بخوابم؟ خواب کجا بود؟ کاش خودم مرگم رو برسونه. من نمیتونم این وضع تحمل کنم. درست میشه مامان، درست میشه. هرچی عزت آبرو تو این همه سال جمع کردم کارن، همش به باد رفت. دیگه چطوری سرم رو بالا بگیرم کارن؟ آبرو رفت، زندگی به من رفت. فؤاد، پاشو پسرم، برات صبحونه درست کردم آوردم. ساعت 11 شده پسرم. پاشو دیگه پسرم. بابا رفته؟ میخواست بره، ساعتش زنگ نزد. میخواست اون خونه رو به یه مشتری نشون بده. فقط دعا کن که اون خونه یه جن زده رو بتونه کرایه بده دیگه تموم شه. بابات به بدبختی راضی شد از اونجا پاشه بیاد. راستی یه خبر میخواستم بهت بدم. خب از کجا بدونی؟ کل شب رو که خواب بودی. چی شده؟ دیشب اون پسره قبول نکرد که با کارن ازدواج کنه. چی؟ گفته که من عاشق یه دختر دیگم، میخوام با اون ازدواج کنم. اصلا معلوم نیست بیچاره کارن قسمتش قراره چی بشه. مامانش که خیلی حالش بده. من که باور نمی کنم. شما دارین از خودتون میگین؟ نه پسرم، به خدا دارم راست میگم. خیلی دلم براش میسوزه. من حتی آوردمش بیمارستان که تو رو ببینه، ولی تو محلش نذاشتی اصلا. این چیزا رو قبلا نفهمیده. خب اون پسره باید زودتر میگفت که یکی دیگر رو دوست داره، نه اینکه الان تو حنا بندون بگه. ولی از نظرم خوب شد، خیلی خوب شد. من
حس میکنم کارن تو قسمت تو نوشته شده باشه. امروز هم میرم باهاشون صحبت میکنم و حالشون رو میپرسم. راجع به خواستگاری حرف میزنم. میگم که ما میخوایم بیایم خواستگاری کارن. دوست داری اینجوری پسرم؟ ممنون مامان. نه پسرم، برای چی خودتو به این روز انداختی آخه؟ پاشو آفرین، صورتتو بشور بیا صبونه بخور، برات درست کردم. برم آشپزخونه کار دارم. مامان جانم پسرم. دوستت دارم. عزیز دلم. دیگه بهتره پاشی پسرم. پاشو صبونه بخور. خواهرم رفت پدر جون. اول مامان رفت، بعدم شما، الانم خواهر. از دست همتون خیلی ناراحتم. شما دختر کوچولوتون رو تو این دنیا تنها گذاشتین. من الان تو این خونه مثل روح تنهایی میچرخم. چی کار کنم؟ کجا برم؟ هیچی نمیدونم. دیگه هیچ میلی به زندگی ندارم. شما کار خوبی با هم نکردین. چرا تو این دنیای منفعت طلب و خودخواه دختر کوچولوتون رو تنها گذاشتین؟ چرا؟ خوبه باشه مسجد. عالی، خوبه، ممنون، خداحافظ. بله. آره اومدم بگم که کارای سومو کردم و مدا هم هماهنگ کردم، غذارم جور کردم و به مسجدم گفتم. یکم کار دارم، برم انجامشون بدم. شب میبینمت. خیلی ازت ممنونم آقا آصف. خدا حتما جواب این خوبیاتو میده. فعلا. تو باز اومدی؟ یه چیزی تو خونه یادت رفته بود. اومدم که پسش بدم. این مال من نیست. این برای خودت دلنواز. برو دست یکی دیگه بکنش، مال من نیست. این چه حرفی میزنی آقا؟ دل من برای تو پر میکشه. روحم به تو وابسته است. چطور میتونم اینو به یکی دیگه بدم؟ ببین دلنواز، من دارم سعی میکنم همینو بهت بگم که توی دل و ذهن من هیچ کس دیگه به جز کارن نیست و نمیتونه باشه. ولی با کارن که عقد نکردی. خب با تو هم عقد نکردم که. یه انسان نمیتونه با یه جن عقد بکنه. من همچین رابطه‌ای رو قبول ندارم. حالا فهمیدی؟ برو، برای دوتامون بهتره دیگه اینجا نیای. هرچی ازم دور باشی بهتره. بعدم اینو برو به یکی دیگه بده. منو ولم کن. لطفاً هم دست از سر من بردار. دست از سرم بردار دلنواز، لطفاً. तेरी राहों में कहीं होगी भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमिया फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.